امشب در 24 نگرانی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره عدم دسترسی بازرسان به تأسیسات هسته‌ای ایران. رافائل گروسی در مصاحبه‌ای با دویچه وله گفته تهران چند هفته با داشتن اورانیوم کافی برای تولید بمب اتمی فاصله داره. ادعای رئیس ستاد کل نیروهای مسلح بر تغییر موازنه نظامی در خاورمیانه. محمد باقری گفته حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل مناسبات منطقه رو تغییر داده. موج مقاومت‌ها در برابر برخورد حذفی پلیس و گشت ارشاد در خیابان‌ها. فرماندهی فراجا از همکاری تمام قوا در سرکوب مخالفان حجاب خبر داد. و گزارش سالانه وزارت خارجه آمریکا در مورد وضعیت حقوق بشر در افغانستان. از 90 زندانی زن در شمال دست کم 16 نفر با تجاوز طالبان باردار شدند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به دویچه وله گفته جمهوری اسلامی میتونه ظرف چند هفته به اورانیوم غنی شده کافی برای ساخت 7 بمب اتمی دست پیدا کنه. رافائل گروسی غنیسازی اورانیوم در سطح نزدیک به ساخت سلاح رو نگران کننده خوانده، اما گفته نمیشه مستقیما به این نتیجه رسید که تهران از سلاح اتمی برخورداره یا در هفته‌های آینده بهش دست پیدا میکنه. گروسی گفته یک کلاهک هسته‌ای کاربردی علاوه بر مواد شکاف‌پذیر به چیزهای دیگری هم نیاز داره. به گفته آقای گروسی برجام عملاً دیگه وجود نداره و توافق هسته‌ای با ایران برای کارآمد شدن باید به روز رسانی بشه. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین با ماست. آقای بیات، حرفای مشابه رو در ماه‌های گذشته هم شنیدیم. آیا نکته جدیدی در حرفای آقای گروسی می‌بینید در مورد توان جمهوری اسلامی برای ساخت سلاح هسته‌ای؟ به نظر من نه، صحبت جدیدی نیست. یعنی که این روند ادامه داشته. جمهوری اسلامی غنیسازیش رو بیشتر و بیشتر کرده، گاهی هم نوسانی غنیسازی کرده 60%، دوباره رقیقش کرده. کاری که فقط از جمهوری اسلامی میتونه سر بزنه، خرج کنی غنیسازی کنی دوباره برگرده. این وضعیت الان مدتیه که ادامه داره و آقای گروسی هم البته نگرانه، یکی به خاطر همین که الان صحبت کردیم، ولی به لحاظ دیگر جمهوری اسلامی امکانات نظارتی رو کم کرده، به کلی از بین نبرده اما کم کرده. مثلا یه موضوع مهم اینه که آژانس روی تعداد سانتریفوژهایی که ممکنه ساخته بشن نظارت نداره دقیق. یعنی ممکن است سانتریفوژهایی ساخته بشن و بدون اینکه آژانس بداند. از برای نمونه میگم. اما آقای گروسی اشاره هم میکنه که درسته که جمهوری اسلامی به زودی در طول چند هفته میتواند به اندازه کافی اورانیوم 90% غنی شده داشته باشه که بشه بمب بسازه. اما اورانیوم بمب ساختن فقط داشتن اورانیوم غنی شده نیست، بلکه خود متالورژی که باید انجام داد، یعنی خود بمب را ساختن، به اضافه اینکه بمب 2 تا چاشنی اساسی داره، یه چاشنی متعارف، یه چاشنی هسته‌ای. اینا هم کارهای آسانی نیستن. موضوع بعدی هم که وسیله انتقالشه، تا وقت اونم چیز آقای گروسی هم اشاره میکنه که به این آسانی ها که فکر میکنیم نیست. از این نقطه نظر ایشون هم مطرح میکنن که خطر این که به زودی جمهوری اسلامی بمب بسازد بزرگ نیست، اما خب دراز مدت نگرانه. یعنی در واقع آقای گروسی اندکی نگران این است که جمهوری اسلامی راهی را طی بکند که کره شمالی کرد و این طبیعتاً باعث نگرانیشه. به عبارت دیگر اگر جمهوری اسلامی وقتی تصمیم بگیرد واقعاً بمب بسازد تحت شرایط نظارت کنونی شاید نتواند، اما اگر تحت شرایط مثلا فرض کنیم اسرائیل حمله کنه به تأسیسات هسته‌ای ایران، میشه تصور کرد که جمهوری اسلامی بره به سمت
بمب ساختن در اون صورت از NPT بیاد بیرون، ماموران آژانس رو بیرون کنه، اینجور چیزها. در هر حال وضعیتیه که برای آژانس نگران کننده است و آقای گروسی هم اشاره میکنه. شاید یه نکته مهم دیگه هم که آقای گروسی مطرح کرده توی صحبتش این است که موضوع تهدید حمله نظامی به تأسیسات هسته‌ای رو به طور کلی خب طبیعتاً در اینجا ما تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی مطرح تقبیح کرده و گفته که غیر قانونیه و این هم یک واقعیته، هرچند که بخش مربوط به تأسیسات عادی هنوز یک منطقه خاکستریه. حمله به نیروگاه‌های هسته‌ای قطعاً به لحاظ قانونی و لحاظ حقوق بین الملل ممنوعه، دیگر تأسیسات مرزیه. ولی آقای گروسی آشکارا میگه که همچین اقداماتی رو تقبیح میکنه و میگوید که نباید چنین تهدیداتی صورت بگیرد. در مورد میزان دسترسی آژانس هم خب الان نگرانی‌های زیادی وجود داره که خود آقای گروسی هم تا اندازه‌ای در همین مصاحبه با دویچه وله بهش اشاره کرد، فارغ از همون روزهای نگرانی در مورد حمله اسرائیل که حتی برای مدت ایران کار بعضی از تأسیسات رو در روز یکشنبه لغو کرد، ولی فراتر از اون می‌دونیم الان مدت هاست دسترسی آژانس محدود هست. چقدر این ممکنه کمک بکنه به فعالیت‌هایی که واقعا هیچ کسی الان در موردش اطلاع نداره توسط جمهوری اسلامی؟ باعث نگرانیه، درسته. اینجوری نیست که آژانس اصلا نظارت نداشته باشه، اما اون نظارتی که واقعا لازمه که با اطمینان خاطر بگوید برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی فقط صلح‌آمیزه، این نظارت آژانس ندارد. از این نقطه نظر نگرانه و واقعا میخواد که یهویی از کار نگذرد. یک اقدام احتیاطیه که آژانس میکنه، معنیش نیست که الزاما اتفاق خواهد افتاد، ولی به عنوان یک سازمان بین المللی که مأمور این است که جلوگیری بکند، پیشگیری بکند از این که کشورهایی به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنند، طبیعتاً باید محتاطانه تر به موضوع پردازد و این هم کاریه که آقای گروسی انجام میده. خب جمهوری اسلامی با یه سری کاراش، مثلا آقای گروسی مطرح میکنه در ترقوزآباد و ورامین مواد هسته‌ای کشف شده، جمهوری اسلامی هنوز خبر نداده که از کجا، چرا مواد هسته‌ای آنجا بودن، هرچند که یکیش مربوط به گذشته است، ولی همین که مربوط به گذشته، آژانس میخواهد بداند که غیر از این که مواد هسته‌ای در ایران چقدر و به چه سرعتی فراهم خواهند شد، یعنی 90%، میخواهد هم بداند که تا چه اندازه جمهوری اسلامی پیش از این راجع به ساختن خود بمب کار کرده. این یک نکته اساسیه و از این لحاظه که آژانس پافشاری میکند که جمهوری اسلامی خبر بده، گزارش بده که چه اتفاقی افتاده که در این دو محل که الان دیگه اثری از تأسیسات هسته‌ای نیست، ولی در آن زمان چرا مواد هسته‌ای و چرا دستگاه‌هایی که آلوده به این مواد هسته‌ای هستند در دسترس نیست، کجا هستند، چه اتفاقی باشون افتاده. این از این نقطه نظره که نگرانی آژانس رو افزوده در ماه‌های اخیر و می‌بینیم هم که آقای گروسی مرتب اینو تکرار میکنه. ممنونم از شما. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین. سنای آمریکا روند بررسی بسته کمکی به ارزش 95 میلیارد دلار به اوکراین، اسرائیل و تایوان را آغاز کرده. این اقدام بعد از اونه که اعضای مجلس نمایندگان آمریکا روز شنبه بعد از ماه‌ها بنبست این بسته را تصویب کردند. اعضای سنای آمریکا امروز 4 لایحه تشکیل دهنده این بسته را بررسی می‌کنند که شامل 61 میلیارد دلار برای اوکراین، 26 میلیارد دلار برای اسرائیل، 8 میلیارد دلار برای مقابله با نفوذ چین در آسیا اقیانوسیه و همینطور ممنوعیت احتمالی اپلیکیشن تیک تاک
و مقرراتی برای انتقال دارایی‌های توقیف شده روسیه به اوکراین و همینطور تحریم‌های جدید علیه ایران. انتظار میره سنا تا پایان روز بسته رو تصویب کنه. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا هم قول داده بعد از تصویب اون رو سریعا امضا کنه. پیش از شروع جلسه سنا، چاک شومر رهبر دموکرات‌ها از اعضای مجلس خواست تصویب این بسته رو بیش از این به تأخیر نندازن. زمان آن فرا رسیده که یک بار برای همیشه کار کمک به دوستان خارجی ما رو به سرانجام برسونیم. از همکارانم میخوام که امروز متحدانه برای تصویب هر چه سریعتر این بودجه تکمیلی و ارسال کمک هایی که دوستان ما در انتظارش هستن با یکدیگر همکاری کنند. بیاین این کار رو به تعویق نندازیم. بیاین دوستانمون در گوشه و کنار جهان رو بیش از این معطل نگه نداریم. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، بسته بزرگی است با کلی زوایای مختلف از اوکراین بگیر تا ایران. از اوکراین شروع بکنیم. به نظر نمیاد که مخالفت زیادی وجود داشته باشه در سنا بین جمهوری خواهان و دموکرات ها برای تصویب بسته کمک های دفاعی. کمک ها که حالا ما میگوییم که الان این طرح جدیدی که آقای مایک جانسون داده است قرار است بخش بزرگیش به صورت وام باشد، اما رئیس جمهوری آمریکا یک بندی در این قانون وجود خواهد داشت که بهش اجازه میده بخش های زیادی از این کمک ها رو ببخشه، بعداً در طول 10 تا 20 سال آینده ببخشد به اوکراین. با این همه بسیاری از مکانیزم های تامین پول اوکراین تغییر کرد. طبق اون چیزی که جمهوری خواهان میخواستن تقریبا بیشترش همونی شد که جمهوری خواهان میخواستند، با اینکه بخشایی است که هنوز بحث برانگیز هست و در مجلس نمایندگان هم بیشتر جمهوری خواهان به این بخش لایحه بودجه اوکراین بیشترشون رأی منفی داده بودند. فرداد رویترز و پولیتیکو گزارش میدن که پنتاگون از همین الان شروع کرده است اون سلاح‌هایی که قرار است به اوکراین بفرستد رو جمع آوری می‌کند. شامل گلوله‌های خمپاره است، موشک‌انداز هست، یه سری سیستم‌های دفاع ضد هوایی هست، مسلسل یه سری مهمات هست. بیشتر پولیتیکو میگوید اینا تقریبا نزدیک 1 میلیارد دلار هست اون چیزی که پنتاگون داره تهیه میکنه که به محض اینکه روز پنجشنبه احتمالاً سنا اونو تصویب کنه، روز جمعه آقای بایدن بخواد امضاش کنه، همون لحظه بعد از امضا خوش نشده امضا این 1 میلیارد دلار پنتاگون بفرستد به اوکراین. این بخش اوکراین. بخش اسرائیل خود پیچیده تره، به خاطر اینکه دموکرات‌ها سر و صدای زیادی کردن، حداقل بخش چپگرای حزب دموکرات در مورد کمک‌هایی که می‌خواد به اسرائیل بشود و الان سناتور ورمانت برنی ساندرز تهدید کرده است به فیلیباستر کردن این طرح در سنای آمریکا و او می‌خواهد که بخشی که مربوط می‌شود به فرستادن سلاح‌های تهاجمی به اسرائیل از این بودجه حذف بشود. حالا حتی اگر اون تهدیداتی که آقای برنی ساندرز میکند هم عملی بشود، ایشون احتیاج به رأیگیری مجدد دارد در اون بخشی که میگوید سلاح تهاجمی در بیاید. ندارد آقای برنی ساندرز الان اون تعداد آرا رو که بخواد این کار رو انجام بده. آیا به مشکل برخواهد خورد، فیلیباستر خواهد کرد، منتظر خواهیم بود و خواهیم دید. در مورد داستان اون لایحه 4 که بهش اشاره کردید، آقای مایک جانسون تصمیم گرفت که تعدادی از لوایح دیگری که در طول 6 ماه گذشته معطل مانده بود یا هی بین مجلس و سنا پاسکاری میشد، مثل توپ پینگ پونگ اینا میفرستادن یه بخش عوض میکردن دوباره میفرستادن سنا می‌خواست یه بخش دیگه شو عوض کنه. خلاصه 6 ماه تو بوروکراسی اداری مونده بود خیلی از این لوایح. آقای مایک جانسون تصمیم گرفت همه اینا رو بکند یک لایحه. اون لایحه 4 است که شما بهش اشاره کردی. در واقع 11 تا لایحه هست اون یک لایحه. یک بخشش برمیگردد به ممنوعیت احتمالی تیک تاک. اینم من عرض کنم، من با حداقل 2 نماینده جمهوری خواه عضو مجلس صحبت کردم که به من گفتن اسمشون نمیخواهد فاش بشود. ازشون پرسیدم راجع به تیک تاک، گفتن تیک تاک تو ایران هم ممنوع هست. تیک تاک نه تنها تیک تاک، سوشال میدیای دیگه هم ممنوع است. باعث نشده که دست مردم بهشون کوتاه بشه، میرن وی پی ان استفاده میکنن، میرن فناوری‌های دیگه استفاده میکنن، دور میزنن. هر 2 نفر جمهوری خواه به من گفتن خبر دارن و به خاطر همین هم این طرح تیک تاک کار نخواهد کرد. ولی با این حال به نظر میآید که سنای آمریکا هم میخواد پیش رو برود. 2 تا لایحه و یه متمم وجود داره در این مورد. در مورد ایران لایحه مهسا اکت برمیگردد به تحریم آیت الله خامنه‌ای و بنیادهای زیر دستش
لایحه شیپ اکت برمیگردد به نفت جمهوری اسلامی، خریداران چینیش. یک لایحه متمم دیگر هم که میرود سراغ بانک هایی که حساب دارن مقامات جمهوری اسلامی در اون، ولو اینکه به دلار نباشد، و وزارت خزانه داری میخواد همه اونها رو ببندد. به نظر میاد جمهوری خواه و دموکرات ها در مورد این سه تا لایحه مربوط به ایران کاملا با هم توافق دارند. ممنونم از همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. حین صحبت آرش تصاویر زنده می‌دیدید از بررسی همین بسته در سنای آمریکا. تصاویر زنده هم داریم از تجمع دانشجویان در دانشگاه مینسوتا در شهر مینیاپولیس. همطور که می‌بینید تعداد زیادی از دانشجویان در بیرون این دانشگاه تظاهرات ضد جنگ با پرچم‌های فلسطینیان به راه انداختند. دانشگاه مختلف آمریکا در روزها و ماه‌های گذشته شاهد تظاهرات مشابه بوده، در بعضی موارد به خشونت کشیده شده و واکنش‌های زیادی رو هم به همراه داشته، از جمله در نیویورک در دانشگاه کلمبیا. با فراگیر شدن اعتراضات ضد جنگ در دانشگاه‌های ایالات متحده، پلیس 10 نفر رو بازداشت کرده. این اعتراضات که از دانشگاه کلمبیا آغاز و به سایر دانشگاه‌های معتبر گسترش پیدا کرد، با یورش پلیس به چادرهای معترضان مواجه شده. شماری از اساتید دانشگاه کلمبیا با لباسهای رسمی در برابر یک کتابخانه در نیویورک تجمع کردند و رفتارهای دانشگاه و پلیس با معترضان و دانشجویان طرفدار فلسطینی ها رو مورد انتقاد قرار دادند. فعلا کلاس‌های حضور در دانشگاه کلمبیا لغو شده و دست کم 2 دانشگاه دیگه، برکلی و MIT، هم در وضعیت مشابهی قرار دارند. کاخ سفید حوادثی که ادعا شده یهودی ستیزانه است رو محکوم کرده، اما معترضان با رد این ادعا میگن اونها به عملکرد دولت اسرائیل و حامیانش اعتراض دارن. یک کمیسر امور حقوقی نیویورک گفته به دلیل حفاظت از حقوق شهروندان که در متمم اول قانون اساسی آمده، به بازداشت معترضان اقدام کرده. پنجشنبه هفته گذشته به ما اطلاع دادند که دانشجویانی در دانشگاه تخلف قانونی می‌کنند. آنها از ما خواستند که برای اقدام به محوطه دانشگاه بیاییم و ما هم اقدام کردیم. اما این یک مورد استثنایی بود. در روال عادی مسئولین دانشگاه به صراحت گفتند که نیاز به حضور پلیس نیست و به همین دلیل آنجا نیستیم. حفاظت از حقوق شهروندان در متمم اول قانون اساسی کاملا حیاتی است. این برای مسئولیت ما به عنوان پلیس و مجری قانون بسیار مهم است. بنابراین ما همیشه از حقوق مندرج در متمم اول محافظت می‌کنیم. وقتی یک رفتار مجرمانه در حدی است که توسط متمم اول محافظت نمی شود، ما اقدام خواهیم کرد و افسران ما در این مورد بسیار قاطع هستند. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ماست. مریم، میدونم که جنجال‌های زیادی داشته این اعتراض‌ها، بسیاری بر حق آزادی بیان متمم اول تمرکز دارن، بعضی دیگر نگران اقدامات یهودی ستیزانه هستن، از جمله اساتیدی که نتونستن به دانشگاه بیان به خاطر اینکه پیشینه یهودی دارن. الان فضا اونجا چطور هست؟ فردا تنش‌ها در اعتراضات ضد اسرائیل در دانشگاه‌های نیویورک و دیگر دانشگاه‌ها در ایالت‌های مختلف آمریکا داره شدت می‌گیره و تنش‌ها داره هر لحظه بیشتر میشه. من در حال حاضر در دانشگاه کلمبیا هستم، جایی که اعتراضات و تحصن دانشجویان وارد روز هفتمش شده. همونطور که پشت سر من می‌بینید اینجا چادرهایی برپا شده توسط دانشجویان و گروه‌های مختلف که در واقع اعتراض دارن به وضعیت کنونی در این صحن دانشگاه، جایی که چادرها برپا شده. دانشجویان در شبانه روز 24 ساعت اینجا حضور دارن، شعار سر میدن، غذا میارن و همینجا هم میخوابن. بیشتر کسایی که در این منطقه حضور دارن چفیه‌های فلسطینی در واقع در تن دارند و شعار آزاد آزاد فلسطین سر میدن. باید بگم که گروه‌های مختلفی در این اعتراضات ضد اسرائیل شرکت کردند. گروه‌های اعراب و مسلمان که شعار آزادی فلسطین سر میدن، گروه‌های حامی حماس که شعار نابودی اسرائیل سر میدن و خواهان نابودی اسرائیل میشن و همچنین میگن که روزی همه یهودی‌ها 7 اکتبر به سراغشون خواهد رفت و شعار آزاد آزاد فلسطین و اسرائیل رو با خاک یکسان میکنیم سر میدن. ولی هستند گروه‌های فرداد که از همه طیف جامعه دانشگاهی میان و اینها فقط کسانی هستند از گروه‌های ضد جنگ که خواهان پایان جنگ در نوار غزه هستند. اما موضوع برمیگرده به 1 هفته پیش، زمانی که در همین دانشگاه اعتراضات دانشجویی و ضد
ضد اسرائیلی آغاز شد و در اون زمان بود که مسئولین دانشگاه مخصوصا رئیس دانشگاه بعد از اینکه متوجه شده بود که اینجا رفتار به گفته اونها یهودی ستیزانه اتفاق میفته از دانشجویان خواسته بود که در واقع به اعتراضشون پایان بدن، ولی در واقع این دانشجویان سرپیچی کرده بودند و رئیس دانشگاه خواستار این شد که پلیس نیویورک در به هم زدن این اعتراضات با دانشگاه همکاری بکنه و 100 دانشجو تقریبا بالای 100 دانشجو اینجا در روزهای گذشته بازداشت شدند که دانشجویان اعتراضاتشون بیشتر شدت گرفت. در واقع استادان دانشگاه همه با هم برای اتحاد با این دانشجویان دستگیر شده که گفته بودن حتی میتونن تعلیق بشن و بعضیا تعلیق شدن، حتی از ساختمان استادان قدم زدن و دانشگاه رو ترک کردن تا بتونن به این دستگیری ها اعتراض بکنند. در واقع باید بگم که حالا این دانشجویانی که اینجا هستند تاکید میکنند که به اعتراض خودشون ادامه خواهند داد تا که دانشگاه کلمبیا و همچنین دانشگاه‌های دیگر در نیویورک در واقع محکوم بکنن اسرائیل رو برای آنچه که در غزه اتفاق میفته. و همچنین بعضی از این دانشجوها میگن که پول در واقع شهریه‌ای که این دانشجویان به این دانشگاه‌ها میپردازن به بعضی از در واقع ارگانایزیشن ها یا دفاتر اسرائیلی میره و میتونه در سرانجام برای جنگ مصرف بشه که این هم یکی از موضوعات دیگری هست که اینجا مطرح میشه. اما جو امنیتی بسیار بالا هست، مخصوصا بیرون از در دانشگاه. خط مترو جلوی دانشگاه بسته شده و مترو کار نمیکنه. موانع امنیتی زیاد شده. نیروهای پلیس نیویورک حاضر هستند تا کسانی که در بیرون دانشگاه با اتحاد با این دانشجویان تظاهرات و تجمع میکنند خیلی وقتا به خشونت میانجامه و این چیزی است که در واقع نگران هست فرماندار نیویورک در موردش و همچنین مقامات دولت آمریکا. در واقع میشه گفت که این موضوع به یک نگرانی عمده برای مسئولین دانشگاه و همچنین دولت بایدن رسیده و باعث نگرانی شده که چطور میتونن در واقع پاسخ بدن به این اعتراضات. کاخ سفید 2 روز قبل محکوم کرد این اعتراضات به گفته اونها یهود ستیزانه رو و همچنین یک خبرنگار از جو بایدن در سفرش به ویرجینیا پرسیده بود که آیا او محکوم میکنه آنچه که در دانشگاه اتفاق میفته. او گفت که بایدن گفت که یهود ستیزی رو محکوم میکنه و اضافه کرد که او همچنین محکوم میکنه اون کسانی که نمیدونن و آگاه نیستن که چی داره در غزه اتفاق میفته. باید بگم که کلمبیا تنها دانشگاهی نیست که در حال حاضر تنش‌ها در اعتراضات ادامه داره. در همین لحظه دانشگاه نیویورک و همچنین در یل دانشجویان دارن به اعتراضات خودشون ادامه میدن. استادان از اونا حمایت میکنن و به متمم اول قانون اساسی ایالات متحده آمریکا و قوانین اساسی مدنی اشاره میکنن که دانشجویان حق اعتراض دارن و باید بگم که 49 نفر در دانشگاه یل دیروز صبح دوشنبه بازداشت شدن و 10 نفر هم در دانشگاه نیویورک. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم در روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. فرداد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از نیویورک. تصویر زنده هم داریم از تجمع دانشجویان در بوئنوس آیرس در اعتراض به کاهش بودجه دولت برای دانشگاه‌های عمومی. ارتباطی به تظاهرات در غزه البته نداره، ولی تعداد زیادی از دانشجویان مختلف در روزهای گذشته در شهرهای مختلف آرژانتین به خصوص اینجا در بوئنوس آیرس در روبروی کاخ صورتی یا کاخ رسمی ریاست جمهوری اعتراض میکنند به کاهش بودجه دولتی برای دانشگاه‌های عمومی که زیر حکومت خاویر میلی با اون روبرو هستند.
ارتش اسرائیل با انتشار ویدئویی از حمله پهپادی به یک خودروی در حال حرکت در روستای عادلون در جنوب لبنان گفته یک عضو کلیدی واحد پدافند هوایی حزب الله را از میان برداشته. حزب الله کشته شدن حسین ازغول رو تایید کرده و منابع نزدیک به این گروه به رویترز گفتند او در واحدهای دفاع هوایی حزب الله مهندس بوده و در عملیات میدانی این گروه فعالیت داشته. در همین حال اسرائیل میگه در حمله جداگانه شامگاه دوشنبه محمد خلیل عطیه از فرماندهان واحد نخبه حزب الله موسوم به فوج رضوان رو از میان برداشته. رویترز میگه حزب الله هنوز این خبر رو رسما تایید نکرده. بر اساس آمار تایمز اسرائیل با کشته شدن این دو عضو ارشد حزب الله شمار شبه نظامیان کشته شده این گروه مورد حمایت جمهوری اسلامی از 7 اکتبر پارسال تا حالا به 287 نفر رسیده. در همین حال نخست وزیر بریتانیا در یک نشست خبری با حضور دبیرکل ناتو گفته دولت‌های اقتدارگرا مثل ایران و روسیه سعی می‌کنند به کمک نیروهای نیابتیشون نظم جهانی رو مختل کنند. ریشی سوناک گفته ایران تهدیدی برای بریتانیا در داخل و خارج از خاک این کشوره. دسترسی دولت‌های اقتدارگرا مثل روسیه، ایران، کره شمالی و چین بالا گرفته و خطری که اونا ایجاد میکنن جدید نیست، ولی چیزی که جدید هست این است که این کشورها و نیابتی های اونها هرچه بیشتر بی‌ثباتی رو ایجاد میکنن در جاهای بیشتری در دنیا در یک لحظه و اونها افزایش میدن و با هم کار کردن خودشون رو و تلاش میکنن که نظم جهان رو برهم بزنن. و میدونم که برخی افراد هستن که فکر میکنن اینها خیلی دور هستن از ما، ولی از ما دور نیستن این مشکلات و اینها مخاطرات بسیاری رو به امنیت بریتانیا و رفاه ما وارد میکنن. روسیه تا الان مسموم کرده مردم رو با سلاح شیعی در بریتانیا و باعث شده که هزینه انرژی بالا بره و مهاجرت رو به عنوان اسلحه استفاده کرده و تکنولوژی رو به ایران برای تسلیحات فرستاده، مثل درون‌های پهپادهای شاهد که من خودم دیدم که در اوکراین اونجا خون به پا میکنن و ایران خودش تهدید کرده که بدزده مردم رو درون مرزهای ما برای اینکه حق خودشون رو برای آزادی بیان داشتن و استفاده از نیابت خودشون مثل حوثی‌ها برای اینکه به کشتی‌های بریتانیایی حمله بکنن در دریای سرخ که اونها دارن کالاها رو به خیابان‌های ما میرسونن. جابر رجوی فعال و تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجوی، به نظر میاد که طرف‌های غربی تازه دارن بیشتر و بیشتر متوجه میشن که چقدر این گروه‌های نیابتی وابسته به جمهوری اسلامی و حتی گروه‌های داخلی مثل خود سپاه پاسداران فقط یک تهدید محلی نیستن، در خود خاک اونها هم میتونن ایجاد تهدید بکنن. درود بیکران. آره، یه مقداری شناختا داره کامل میشه. یعنی قبلتر اونها مخصوصا حزب الله رو شما شاهد بودید که قبلا برای اینی که مثلا تحریم بکنن حزب الله رو اینها خیلی طول دادن. حتی خیلی از کشورها اومدن و فرق گذاشتن بین مثلا قسمت سیاسی حزب الله و قسمت نظامی حزب الله، اونها رو جزو دولت دونستن و همین اتفاقا باعث شد که الان مثلا داریم میبینن که خب همین اهمال اینها باعث شده که اینها الان واقعا به یک ارتش‌های کلاسیک تبدیل شدن. حتی قبلتر حزب الله مثلا در سوریه قتل عام شدید انجام داد. خب این کشورها در موردش ساکت شدن. اما موضوع اسرائیل، مثلا حوثی‌ها رو نگاه بکنید، حالا قبل که بیام روی اسرائیل، حوثی‌ها رو نگاه بکنید. حالا اون درگیری که اول بین دولت یمن پیش اومد با حوثی‌ها و بعد کشورهای عربی برای حمایت دولت یمن اومدن، چقدر خیلی از این کشورها سر صدا کردن که نه اینها هم جزوی از مثلا شاید یمنن و الان دارن میبینن که واقعا تجارت جهانی رو به خطر انداختن. خب جمهوری اسلامی و الان روسیه یک مقداری از این گروه‌های شبه نظامی الان دارن استفاده میکنن در موقعیت‌های مختلف، همون جوری که الان خودش گفت دیگه، حتی در کشورهای هدف، در کشورهایی که اونها هدف قرار میدن دیگه نیابتی‌ها کارهای مثلا اونها رو انجام میدن. اما اسرائیل یک مقداری با اینها آشنا بوده، خطر اینها رو میدونسته، برای همین هم شما میبینید که مثلا یک اشراف اطلاعاتی زیادی داره. امروز محمد عطیه که کشته شد، خب این محمد عطیه یکی از کسانی بوده که نیروها رو آموزش میداده، نه فقط نیروهای حزب الله رو، گروه‌های عراقی و کسان دیگر رو.
با این دوتا اگر حساب بکنیم 12 نفر از اصلی ترین فرماندهان نظامی حزب الله کشته شدن که غیر از اون 280 نفر. اینجا از یک فرقی داره کارش با کشورهای دیگه، این رو دقت داشته باشید. خب جنگ زد و خورد داره، نه گنبد آهنین 100% و نه مثلا موشک ها 100%. اما موضوع اینه که بعضی چیزا جبران ناپذیره. یه باگی داره گروه های نیابتی به خصوص نیروی قدس و حزب الله، اینه که اینها به خاطر دسترسی ندادن و اون مخصوصا نفوذ اطلاعاتی خیلی از کارها شخص محور میشه. مثلا یک کسی در رأس یک هرم قرار میگیره، اون موضوع رو اداره میکنه برای اینکه مثلا محدوده افراد کوچکتر بشه، دسترسی کمتر بشه، نفوذ سخت‌تر بشه. اسرائیل وقتی که میاد اونها رو حذف میکنه، اون موقع ضربه بسیار جبران ناپذیره. مثلا شما نگاه بکنید رضی موسوی که کشته شده، حتی ضربهش از زاهدی برای گروه‌های نیابتی مهمتر بوده، چون او حلقه وصل خیلی از این گروه ها میشه. اسرائیل الان چیزی که داره به دست میاره اینه، حتی هرچه بیشتر اینه که اروپایی ها و آمریکا و دنیا یک تعهد به سمت تعهد آهنین میرن به سمت اسرائیل، چون خطرات اینها رو دارن میفهمن. از اون ور اسرائیل اون اطلاعات نظامی که داره دستش بازتر میشه برای عملیات های بیشتر. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی میگه موازنه نظامی در خاورمیانه قبل و بعد از حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل تغییر کرده. محمد باقری گفته پاسخ تلافی‌جویانه سپاه تأثیری راهبردی در سطح منطقه و جهان داشته. مهدی فضائلی عضو دفتر حفظ و نشر آثار خامنه‌ای هم در شبکه اجتماعی اکس شعری منتشر کرده و نوشته اون رو علی خامنه‌ای در آستانه حمله موشکی و پهپادی به اسرائیل خونده. در این غزل خامنه‌ای خودش رو به موسی پیامبر یهودیان تشبیه کرده و در بیت‌هایی از اون نام موشک‌های استفاده شده را آورده و اونها رو به عصای موسی تشبیه کرده. وحید جلیلزاده رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس هم ابعاد حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی رو ناچیز خونده و گفته اتفاق اصفهان حمله نبوده. به گفته او اسرائیل پیشتر هم از این کارهای کودکانه و کور انجام داده و جمهوری اسلامی هم در میدان پاسخ اونها رو داده. همکارم مراد ویسی از واشنگتن با ماست. چطور می‌بینی الان چند روز بعد از این حمله منتسب به اسرائیل واکنش رو که از سمت مقامات ایرانی داریم میشنویم؟ ببینید، معادله تغییر اساسی نکرده. جمهوری اسلامی یه ضربه شست موشکی به اسرائیل نشون داد. اسرائیل هم یه حمله موشکی کرد و سامانه پدافند جمهوری اسلامی رو زد. دو طرف ضربه شست‌های جدیدی به هم نشون دادن که تا حالا نبوده. بله، این یه تغییر جدی از این نظر که برای اولین بار جمهوری اسلامی داخل خاک اسرائیل موشک زد، برای اولین بار اسرائیلی‌ها با هواپیما داخل خاک ایران رو بمباران کردن. ولی معادلات اساسی، تغییر اساسی هنوز نکرده. نمیشه گفت کدومی که از این دو تا بازیگر در موقعیت برتر هستن. دو طرف اراده سیاسی نظامیشون سر جاش. جمهوری اسلامی میخواد اسرائیل رو نابود کنه، اسرائیل هم میخواد رژیم جمهوری اسلامی رو با رژیم بهتری برای اسرائیل جایگزین کنه. بریم در زمین ببینیم که وضع دو طرف الان بعد از این درگیری چطوریه. جمهوری اسلامی کماکان گروه‌های نیابتی مهمترین ابزارشن. حماس، حوثی‌ها، جهاد اسلامی، حزب الله در اطراف اسرائیل و امنیت داخلی اسرائیل به خطر می‌اندازن. این یک. دو، یه توان موشکی داره که بیشتر انبوه تا کیفی، بیشتر تعداد زیادی موشک و پهپاد داره تا اینی که کیفی باشن. ولی همین انبوه برای اسرائیل خطرناکه، چون اگر 90% مورد هدف قرار بگیره 10% بخوره در اسرائیل مسئله است. ما میدونیم از 110 تا موشک بالستیک که شلیک شده 1/10 خورده به پایگاه نواتین و رامون، اگرچه تمام کروزها و تمام پهپادها سرنگون شدن. از طرف دیگه ضعف‌های جمهوری اسلامی اینه که توان پدافندیش ضعیفه، اسرائیلی‌ها تونستن داخل ایران رو بزنن، نیروی هواییش ضعیفه، حمایت مردمش رو پشت سر خودش نداره، مشکل اقتصادی جدی داره و نظام بین‌الملل هم به شدت بعد از این قضایا باهاش مسئله داره. این از جمهوری اسلامی نقاط قوت ضعفش. اسرائیل نقطه قوتش اینه که یک نیروی هوایی برتر و کیفی داره
ولی مشکلش اینه که آیا این نیروی هوایی که موردی به داخل خاک ایران حمله کرده در یک جنگی هم که شامل رفت و برگشت‌های مختلف باشه میتونه این مسافت طولانی رو بر فراز کشورهای دیگه بیاد و داخل ایران برسه یا نه؟ اسرائیل مزیت دیگرش اینه که از حمایت بین‌المللی برخورداره. مهمترین قدرت نظامی جهان آمریکایی‌ها پشت سرشن. مزیت دیگرش اینه که برخلاف جمهوری اسلامی یک حمایت ملی پشت سرشه. اکثر مردم اسرائیل در جنگ با جمهوری اسلامی از دولتشون حمایت میکنن، به رغم اینکه در داخل ممکنه با هم اختلاف داشته باشن. البته به لحاظ اقتصادی هم دولت اسرائیل تحت فشاره و در نهایت موقعی که این معادله رو با هم داریم نگاه میکنیم هنوز نمیشه گفت جمهوری اسلامی دست برتر رو داره یا اسرائیل. دو طرف هم این اراده رو دارن که کماکان به این درگیری نزدیک به جنگ کامل با هم دیگه ادامه بدن. ممنونم از تو. همکارم مراد ویسی از واشنگتن. احمدرضا رادان، فرماندهی انتظامی کل کشور، از حمایت سه قوه برای اجرای طرح برخورد با زنان برای تحمیل حجاب اجباری خبر داده. دادستان کل کشور هم این طرح رو قانونی خونده. رئیس کمیسیون فرهنگی مجلس هم گفته این برنامه در مسیر درست و خوبی در حال پیشرفته. همزمان نیروی انتظامی اعلام کرده تحمیل حجاب اجباری هوشمندسازی خواهد شد. فراجا همینطور اعلام کرده به دنبال پرونده‌سازی برای موضوعات هنجاری و ارزشی نیست. همزمان شاهزاده رضا پهلوی گفته هدف رهبر جمهوری اسلامی هراس افکندن در قلب زنان. گروه مادران پارک لاله هم با اشاره به برخورد خشونت‌آمیز حکومت با زنان گفتند دستاوردهای قیام زن زندگی آزادی بازگشت ناپذیره. در بیانیه مادران پارک لاله آمده زنان مبارز ایران عزمشون رو جذب کردند که سنگرهای به تسخیر درآمده توسط حاکمیت رو به گفته اونها بعد از انقلاب 57 یکی پس از دیگری پس بگیرند. تصاویری ببینیم از برخورد ماموران حکومتی با شهروندانی که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. برخی مخاطبان ایران اینترنشنال هم گفتن جمهوری اسلامی با سرکوب زنان میخواد قدرتش رو به رخ مردم بکشه. سیستم هم توی لحظه آخرشه و داره به قول گفتنی زور آخرش رو میزنه. از اون بر جنگ با اسرائیل، از این برم جنگ داخلی. توان مقابله با اقتصاد رو نداره و کارشناس میخواد دیگه، افراد متخصص میخواد ندارن، اما توان مقابله با مردم رو دارن. یعنی هیچ نیروی با هیچ تخصصی نمیخواد، فقط معذرت میخوام ببخشید یک گاو میخواد بیاد اونجا با مردم سر کله بزنه و مردم رو گمراه کنه و سرگرم کنه با بحث حجاب. از این برم کسی کاری به اقتصاد نداشته، در حالی که دولت رو به فروپاشیه. دولت فقط هدفش اینه که مردم رو مشغول کنه تا بتونن راحت‌تر و بیشتر اختلاس بکنن و برای لاپوشونی کارهای خودش الکی این گشت ارشادهای جدید رو دوباره علم کرده و میخواد اینجوری مثلا با مردم مبارزه بکنه. رسما دهنکجی به ملته. با سلام. حکومت چون زورش به اسرائیل و کشورهای دیگه نمیرسه، از ترس جون خودش جنگ آورده داخل ایران با مردم ایران و با زنان ایران و به حساب خودش که من قدرت دارم. از 22 بهمن تا حالا فقط مردم خودش میکشه. کوثر افتخاری از آسیب دیدگان چشمی از برلین با ماست. خانم افتخاری، چه است به نظرتون دلیل این همه هجمه‌ای که شروع شده علیه زنان و حجاب اجباری در ایران و نهادهای مختلف از قوه قضاییه تا پلیس تا نهادهای نزدیک به رهبری هم دارن پشتش می‌ایستن؟
سلام و درود بر شما و بینندگان محترم. در رابطه با بازگشت گشت ارشاد جمهوری اسلامی، حکومت جمهوری اسلامی یک حکومت کاملا آپارتاید جنسیتی هستش و بر اساس قوانین بین المللی باید به عنوان یک حکومت آپارتاید جنسیتی شناخته بشه. طی 45 سالی که وطن ما ایران اشغال شده، با وحشیت تمام به زن ستیزی پرداختن و بازگشت گشت ارشاد این روزها به خیابان‌های ایران و ایجاد رعب و وحشت برای زنان ایران ادله‌ای محکمتر بر جنایتکار بودن جمهوری اسلامی است. گشت ارشادی که مهسا امینی رو به قتل رسوند، با وقاحت و رذل بودن تمام این روزها به خیابان‌های ایران برگشته. به عقیده من در واقع مجرم به صحنه جرم برگشته باشه. من خود به عنوان کسی که طی انقلاب زن زندگی آزادی نیروهای جمهوری اسلامی به چشمم شلیک کردن و چشمم نابینا شد، از سال 1396 8 بار توسط گشت ارشاد جمهوری اسلامی دستگیر شده و تحت شکنجه‌های فیزیکی و روحی قرار گرفته بودم. حال امروز زنان ایران رو، عذاب وحشتناکی که زن ایرانی متحمل میشه رو با تمام وجودم درک میکنم. اما اینکه آنچه که از ایران دریافت میکنم، تمامی ارتباطاتی که با دوستان و آشنایان خودم دارم، مبارزه مداوم و خستگی ناپذیر زنان ایران علیه حجاب اجباری هستش. فکر میکنید تأثیری میتونه داشته باشه بر جنبشی که خب همیشه در بعد از انقلاب بوده ولی بعد از مرگ مهسا امینی شدت و شتاب بیشتری گرفته برای مبارزه با حجاب اجباری؟ در واقع شهامت و شجاعت امروز زنان ایران یکی از بزرگترین و مثمر و ثمرترین دستاوردهای انقلاب زن زندگی آزادی هستش. و خب بازگشت گشت ارشاد جمهوری اسلامی در حالی که همون گشت ارشاد قاتلین مهسا امینی هستن، جنایتکار بودن جمهوری اسلامی رو برای جوامع بین المللی محکمتر تایید میکنه و در واقع اون آتشی رو که فروکش شده بود از جانب مردم ایران، دوباره اون آتش رو جمهوری اسلامی خودش داره شعله‌ور میکنه و خشم و نفرت مردم ایران رو علیه خودش بیشتر و بیشتر میکنه. ممنونم از شما کوثر افتخاری از آسیب دیدگان جنبش زن زندگی آزادی از برلین با ما. وزارت خارجه آمریکا در گزارش سالانه‌اش در مورد وضعیت حقوق بشر در افغانستان میگه وضعیت در این کشور از هر نظر بدتر شده. در این گزارش آمده که افغانستان به عنوان یک کشور تمام پیمان‌های بین‌المللی رو نقض کرده و از سوی دیگه زمینه نظارت و پاسخگو کردن عوامل دخیل در این جریان رو کاملا بسته. در بخش از این گزارش آمده که از میان 90 زن زندانی در شمال افغانستان 16 زن بعد از تجاوز طالبان باردار شدند. در گزارش این وزارتخانه آمده که تمام موارد و مصادیق حقوق بشر در افغانستان از زمان برگشت طالبان نقض شده و زنان از تقریبا همه حقوقشون محروم و از اماکن عمومی حذف شدن. این وزارتخانه در گزارشش تاکید کرده که ایالات متحده طالبان رو به رسمیت نمیشناسه و وضعیت جاری در افغانستان باید تغییر کنه. همکارم معرف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. عارف، بیشتر به ما بگو در مورد جزئیاتی که در این گزارش بهش اشاره شده. فرداد میشه از واکنش هایی که به این گزارش ما تا به حال دیدیم شروع کنیم. به عنوان مثال یکی از فعالان حقوق بشر نوشته بود که بعد از خواندن این گزارش شاید میشه گفت خلاصه کرد به این که طالبان هیومن دیگنیتی یا کرامت انسانی را در افغانستان اصلا به رسمیت نمیشناسه. گزارش ویژه‌ای که وزارت خارجه آمریکا منتشر کرده نشان میده که تقریبا تمام موارد نقض حقوق بشر در افغانستان زیر حاکمیت طالبان اتفاق افتاده. مثلا زندانی هایی که در زندان هست از کوچکترین امکانات برخوردار نیستند، زیر شکنجه هستند. از 90 نفر زنانی که در شمال افغانستان زندانی شدند 16 نفرشان هم تجاوز شده، مورد تجاوز قرار گرفته و باردار هستند و همینطور تعداد زیادی از افراد در گوشه و کنار افغانستان به دلایل بسیار مختلف و بهانه‌گیری‌های مختلف زندانی شده، شکنجه شده و در موارد هم مجبور شده که خانه و زندگی و کاشانه خود
ترک کنه و جالب است که در گزارش وزارت خارجه آمریکا هم آمده که در برخی موارد حتی قومیت این افراد فقط مسئله بوده. به عنوان مثال در گزارش اشاره شده که در ولایت تخار افغانستان شمار افراد به خاطر که تاجیک بودند توسط طالبان بازداشت شدند، شکنجه شدند و مورد اتهام قرار گرفتند که گویا با گروه‌های مثل داعش همکاری دارند. همینطور گفته شده که 90% کسایی که در زندان‌های طالبان هستند فعلا کسانی هستند که به اتهام‌های سیاسی یا با انگیزه سیاسی در زندان‌های طالبان هست و به دسترسی به امکانات هم نداره. همینطور بخش دیگری این گزارش اشاره داره که افغانستان به عنوان یک کشور قبلا نه حالا به عنوان یک حکومت مشخص، چون در افغانستان حکومت‌ها خیلی زود در سال‌های گذشته تغییر کرده، به عنوان کشور کنونسیون‌های حقوق بشری و بین‌المللی رو که امضا کرده بود، حالا طالبان در هیچ مواردی اینها را به رسمیت نمیشناسه. این یک پیامد ناگوار داشته بر اساس این گزارش، این که مکانیزم نظارت و مانیتور نقض حقوق بشر در افغانستان را بسیار با چالش جدی و اساسی روبرو کرده. به عبارت دیگر طالبان و هیچ کسی در درون طالبان که مرتکب نقض حقوق بشر شده اصلا نمیپذیره، از بنیاد قبول ندارن که چنین امری در افغانستان اتفاق افتاده. حالا نمونه‌اش در اظهارات ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان هم دیدیم که گفت که ما فرهنگ خود را داریم و آمریکایی‌ها نباید فرهنگ خود را به ما بقبولانند. به عبارت دیگر هیچ یک از این موارد نقض حقوق بشر را طالبان اصلا بر رسمیت نمیشناسه. این که کسان را معرفی کنند یا بگویند که ما کار میکنیم، این سر جایش اصلا در کلیت موضوع را قبول نداره. بحث دیگری که اشاره شده به ساختار طالبان هست. در این گزارش گفته که ساختار طالبان پشتون محور هست و این مسئله بسیار جدی است در بازی‌ها و تعاملات سیاسی افغانستان. گفته طالبان غیر از پشتونها کسان دیگر را نه در ساختار قبول دارند و نه نگاهشان به این افراد یک نگاه انسانی و شهروند است. اصلا مشکوک هستند، بدبین هستند و در خیلی موارد اینها را به عنوان شهروند ساکن افغانستان نمیشناسند. مثلا اشاره شده که در ولایت ارزگان افغانستان زمین‌ها و خانه‌ها و چراگاه‌های مردم هزاره را غصب کردند و این بخشی از یک کمپاین یا کارزار طالبان هست علیه یک قوم مشخص در داخل افغانستان. و همینطور البته امروز اینجا سخنگوی وزارت خارجه آمریکا به من هم یک نکته جالب را گفت. در پی انتشار این گزارش گفت حالا خط مردم افغانستان جداست از طالبان. گفت مردم افغانستان حقوق زنان رو میخواهد، اینکه زنان در ساختار اقتصادی در بدنه‌های کار و فعالیت‌های اختصاصی سهم داشته باشند، آموزش می‌خواهند، اما طالبان اینا را قبول نداره. منتها بر اساس گفته‌های وزارت خارجه آمریکا در کنار مردم افغانستان ایستاد است و گفت که در کنار متحدان منطقه‌ای و بین‌المللی خود آمریکا تلاش می‌کنه تا تغییری در وضعیت داخل افغانستان بیاره و مشخصاً مثلا گفته که سعی می‌کنه که زنان را در داخل افغانستان و همینطور دختران افغانستان را در داخل در کشورهای منطقه و حتی در بیرون از منطقه و بیرون از افغانستان برایشان امکانات آموزش، کار و یادگیری مهارت‌ها را فراهم کنه. و همینطور یک کلمه را اسم برد که تا زمانی که عمیقاً طالبان در موضع خود در رفتار خود تغییر وارد نکنه، امریکا هیچ گونه تعامل رسمی با طالبان نخواهد داشت و هر گونه روابط و داد و گرفت‌های رسمی کاملا منتفی است. البته در گزارش هم ذکر کردند که امریکا این رو بارها تاکید کرده که به هیچ صورت طالبان را به عنوان دولت مشروع در داخل افغانستان به رسمیت نمیشناسه. و همینطور البته این گزارش جالب است که موارد بسیار مختلف را که قبلا البته در گزارش‌های سال‌های پیش نمی آمد با جزئیات با یک زبان صریح بیان کرده و اگر کلیت گزارش را ببینیم یک نگاه خیلی تند و انتقادآمیز نسبت به رفتار طالبان هست. ممنونم از تو همکارم عارف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی. قاضی دادگاه دونالد ترامپ وکیل مدافع او هشدار داده که تمام اعتبارش رو روی دفاع از آقای ترامپ قمار کرده. تاد بلانش ریاست تیم وکلای رئیس جمهوری سابق رو بر عهده داره. دادگاه ترامپ در حالی امروز سه‌شنبه از سر گرفته میشه که اظهارات دیوید پکر ناشر مجله نشنال انکوایرر به عنوان اولین شاهد پرونده ترامپ درباره پرداخت حق السکوت به یک بازیگر فیلم‌های بزرگسالان توسط هیئت منصفه شنیده شد. دادگاه همینطور لغو ممنوعیت اظهار نظر علنی توسط ترامپ رو
رو به خاطر پستایی که در شبکه‌های اجتماعی نوشته و مصاحبه مطبوعاتیش درباره شهود، دادستان، کارکنان دادگاه، هیئت منصفه و خانواده قاضی رو بررسی کرد. ترامپ با 34 مورد جعل سوابق تجاری مربوط به پرداخت $130,000 به یکی از بازیگران فیلم‌های پورن استورمی دانیلز مواجهه. چیزی که داره اتفاق میفته مایه شرمساری کشورمونه و همش تقصیر بایدنه. همه اینو میدونن. اون هیچ حرفی نداره، هیچ دلسوزی نداره، نمیدونه داره چیکار میکنه. راستشو بخوای نمیتونه دو جمله رو کنار هم بذاره. بایدن بدترین رئیس جمهور تاریخ کشورمونه. چیزی که داره اتفاق میفته واقعا شرم‌آوره. چقدر جالبه که آمریکایی‌ها مردم میخوان بیان نزدیک دادگاه و به صورت مسالمت‌آمیز اعتراض کنن. ولی انقدر پلیس گذاشتن که مردم به دادگاه نمیتونن نزدیک هم بشن. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ما. آقای گوهرزاد، این دادگاه خاص کیفری در نیویورک چقدر فکر می‌کنید که میتونه سرنوشت آقای ترامپ رو در انتخابات متأثر بکنه؟ درود بر شما و درود بر بینندگانتون در سراسر گیتی. ببینید، در دادگاهی که هیئت منصفه داره قضاوت میکنه، فقط کافیه یک نفر نتونه در اون پایان گفتگوها بیاد و بپذیره که قانع کننده براش نبوده. به این ترتیب اون قاضی ناچار میشه این دادگاه رو به قول اینا دیسمیس کنه، رد کنه. اینجاست که باید دادستان با تمام توانی که داره بتونه اون چیزی رو که میخواد ثابت بکنه و تازه در آغاز دادگاه هستیم. آقای ترامپ داره بهترین استفاده رو از این دادگاه میکنه و امروز هم شاهد روز در اصل روز دوم هست، ولی چون ادامه روز گذشته بود میتوان گفت روز نخست است. ولی خب این سرنوشت همه دادگاه کیفری است. اینطور نیست همیشه بالاخره این ریسک در مورد هیئت منصفه وجود داره، ولی این دادگاه مدنی نیست و اگر آقای ترامپ درش محکوم بشه میتونه هزینه سیاسی سنگینی داشته باشه، نه؟ 100%. ببینید، مسئله فقط محکوم شدن در این دادگاه براش نیست. از نظر هزینه سیاسی، رای دهندگان آمریکا، اون بخشی که بسیار تاثیر خواهد گذاشت این برشون، کسانی هستن که تصمیمی نگرفتن، به قول انتخابات رأی‌های نوسانی رو میدن یا نظرشون هنوز تکمیل نشده. بسیاری از زنان در این ماجرا باید دید که چگونه نگاه میکنن. برای همینه که این دادگاه تأثیرش برای آقای ترامپ، با اینکه یه دادگاه مدنی نیست و یه دادگاه کیفری هست، ولی حکم دادگاه چه ترامپ رو محکوم بکنه که اونجا کار دشوار خواهد شد برای قاضی، چون اون وقت باید حکم بده، حکم زندان بده یا هر مالی بده، هر چیزی که میخواد بر اساس اون چیزی که خودش در نظر داره تعیین کنه و این میتونه خیلی براش دشوار باشه. ولی اگر این دادگاه به جایی نرسه که این احتمال خیلی داره پیش میره، با توجه به اینکه با اینکه گفته میشه نیویورک یک ایالت لیبرال هست، ولی شما در یک ایالت لیبرال همیشه یک فرد غیر لیبرال هم پیدا میکنید که بیاد نظرش رو طور دیگه ای نگاه کنه. اینجاست که اینها در انتخاب هیئت منصفه بسیار دقت کردن، بسیار پرسجو کردن و این میتونه تاثیرگذار باشه. ولی آقای ترامپ این فقط تنها دادگاهی است که به نظر میرسه تا پیش از انتخابات در اون باشه و ازش بهره بگیره. 3 دادگاه دیگری که داره ممکن است اصلا تا پایان انتخابات هم برگزار نشه. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ما. در طول برنامه به تظاهرات مختلف در دانشگاه‌های آمریکا علیه اسرائیل در جنگ غزه اشاره کردیم. این بخش برنامه 24 رو که همینجا به پایان میرسم با تصاویر زنده از تجمع دانشجویان چپگرا و اسلامگرا در بیرون دانشگاه مینسوتا علیه اسرائیل به پایان میبریم.